سلام و درود میگم خدمت همه دوستان و همراهان همیشگی ما. مغز یکی از پیچیده ترین و در عین حال مهمترین اعضای بدن انسانه که با وجود پیشرفت های زیادی که در عرصه تکنولوژی و فناوری شده، هنوز هم یکی از اسرارآمیزترین قسمت هاست. دانشمندان زیادی از زمان قدیم روی اون تحقیقات مختلف انجام دادن و در هر دوره‌ای چیز جدیدی کشف شده. اما هنوز راه بسیاری در پیشه. مغز هم مثل هر چیز اسرارآمیزی از شایعات و باورهای غلط دور نبوده، به طوری که برخی از اونها آنچنان بین مردم پخش شدن که افراد زیادی اونها رو باور کردن. مثلا یکی از این باورهای اشتباه اینه که میگن شما فقط از 10% مغزتون استفاده میکنید و اگر بتونید میزان اون رو بیشتر کنید، پس میتونید باهوشتر بشید. اینشتین هم از این روش استفاده کرد و اون تونست از 10% خودش فراتر رفته و از 37% مغزش استفاده کنه. به همین خاطر تبدیل به یک نابغه شد. خب، این تصور کاملا غلطه. یه امارای ساده نشون میده که حتی وقتی فرد خوابه هم از تمام مغزش استفاده میشه. همچنین تحقیقات ثابت کردن که اگر برای مدتی طولانی 90% از مغز شما بیکار باشه، 10% باقی مونده هم خیلی زود کاراییش رو از دست میده. شاید این باور به دلیل مطرح شدن در فیلم‌های پرطرفداری مثل نامحدود و لوسی بوده که پذیرفته شده. در فیلم نامحدود، بازیگر اصلی فیلم با خوردن یک قرص این توانایی رو پیدا می‌کنه که از 100% مغزش استفاده کنه، در حالی که مردم عادی تنها میتونن از 20% مغزشون استفاده کنن، که این فقط برای دنیای سینما و فیلم ساخته شده و اصلاً حقیقت نداره. باور اشتباه دیگه‌ای که در بین مردم جا افتاده اینه که در خواب میتونید زبان یاد بگیرید. احتمالاً اولین بار که این موضوع مطرح شد حدود نیم قرن پیش بود. تعدادی از دانشمندان اون زمان برای عده‌ای که خواب بودن یک آموزش زبان چینی همراه با معنی انگلیسی اون پخش کردن و صبح روز بعد در آزمونی که گرفتن متوجه شدن که عمل کرده افراد در زبان چینی بهتر شده. بنابراین این باور شکل گرفت و تا امروز بسیاری از مؤسسات تجاری از اون به سود خودشون استفاده می کنن. اما تحقیقات جدید که با اتصال الکترودها و مشاهده فعالیت مغز صورت گرفته نشون داده که وقتی فرد در خواب عمیق یا به اصطلاح ناهوشیاره، مغز هیچ چیز جدیدی یاد نمیگیره. هرچند که به واسطه جذاب بودن موضوع و البته راحت تر کردن کارها برای انسان هنوز این موضوع مورد مناقشه است. اما حقیقت علمی اینه که این یک باور اشتباهه و شما چیزی رو یاد میگیرید که در بیداری برای اون تلاش کرده باشید. باور اشتباه بعدی اینه که گوش دادن به موسیقی کلاسیک به خصوص موزارت کودکان رو باهوش میکنه. در سال 1991 پژوهشی انجام شد که حاصل نتیجه کار 36 دانشجو بود و در اون مشخص شده بود که افرادی که 10 دقیقه به موسیقی موزارت گوش داده بودن نسبت به کسانی که در سکوت بودند، عملکرد مغزی بهتری داشتند. نام این پژوهش تأثیر موزارت گذاشته شد و به سرعت تبدیل به یک باور عمومی شد. حتی با اینکه در پژوهش انجام شده هیچ کودکی وجود نداشت، اما مردم باور کردند اگر کودکان از ابتدا موزارت گوش کنند، در نهایت باهوشتر میشن. در نهایت در سال 2011 پژوهشی نشون داد که موسیقی کلاسیک روی حالت روحی افراد تأثیر میگذاره و اندکی هورمون سروتونین ترشح میشه. اما تأثیر بلند مدت و به خصوص تأثیر روی هوش افراد به طور کامل رد شد. باور اشتباه بعدی اینه که چپ مغز هستید یا راست مغز؟ احتمالاً تو شبکه‌های اجتماعی با تصاویری که به شما میگن راست مغز هستید یا چپ مغز برخورد کردید یا آزمون‌هایی که در سایت‌های مختلف وجود داره. اما میخوام شما رو با واقعیتی روبرو کنم. این یک باور کاملاً اشتباهه. حقیقت اینه که هر دو نیم کره مغز شما در حال فعالیت هستن. اونها با هم رقابتی ندارن و در تعامل کامل کار میکنن.
این درسته که برخی فعالیت‌های مغز توسط نیمکره چپ و برخی توسط نیمکره راست انجام میشه. اما این موضوع که چپ مغزها منطقی و راست مغزها احساسیان از اساس ثابت نشده است. شما یک مغز کامل با قدرتی شگفت‌انگیز دارید. پس از اون استفاده کنید. باور اشتباه آخری که بهش می‌پردازیم اینه که آسیب‌های مغز دائمی هستن. تقریباً تا همین 20 سال پیش دانشمندان بر این باور بودن که اگر به مغز آسیبی جدی برسه اون آسیب دائمیه و نمیشه اون رو درست کرد. اما امروزه و با پیشرفت تکنولوژی مشخص شده که برخی آسیب‌ها رو خود مغز میتونه اصلاح و ترمیم کنه. البته این موضوع برای دانشمندان بسیار جدیده و اینکه تا چه سطح آسیبی رو مغز میتونه ترمیم کنه اصلا مشخص نیست. البته به غیر از این موارد، موردهای غیر علمی و باورهای اشتباه زیادی در بین جامعه وجود داره. بهتره قبل از باور هر چیزی که میشنویم کمی راجبش مطالعه کنیم. به یاد داشته باشید هر هفته یک شنبه، سه شنبه و پنج شنبه با یک برنامه جدید در خدمت شما عزیزان هستیم. نظرات و پیشنهاداتتون رو در کامنت ها برامون بنویسید. ما همیشه منتظر شنیدن نظرات خوب شما عزیزان هستیم. یادتون باشه برای قایق بی حرکت موج تصمیم میگیره. پس بی حرکت نباشید. پیروز و موفق باشید.